Do you know what's the difference between thank God and thanks God and which one is correct? میدونید تفاوت بین thank God و thanks God چیه؟ و کدوم یکشون درست داره و کدوم رو استفاده بکنیم؟ توی این پست میخوایم در مورد همین موضوع صحبت بکنیم، پس تا آخر همراه ما باشید. Thanks means thank you. Thanks یعنی thank you. اوکی؟ یوش هست میشه، به جاش اس میاد میشه thanks. درسته؟ حالا وقتی ما اس رو به thank اضافه میکنیم و میگیم thanks یعنی یه شخصی با ما داره مستقیم صحبت میکنه، ما مستقیم داریم باهاش صحبت میکنیم. بذاریم براتون یه مثال بزنم. مثلا دوستتون کیفتون رو آورده و میگه here's your bag. این کیف شماست. شما در جواب میگی oh thanks. اوکی؟ میگی ازش تشکر میکنی چون داری باهاش مستقیم صحبت میکنی. اون کیف رو به شما میده و شما مستقیم ازش تشکر میکنی. پس وقتی که ما مستقیم از یکی تشکر میکنیم، داریم با هم صحبت میکنیم، از thanks استفاده میکنیم. thanks. حالا وقتی میخوایم خدا رو شکر بکنیم باید بگیم چی؟ باید بگیم thank God. thank God. پس thanks God رو استفاده نمی کنیم، میگیم thank God. بذارید تو جمله براتون بگم. Thank God I found my phone. خدای شکرت من تلفنمو پیدا کردم. من تلفنمو گم کرده بودم، الان پیدا کردم. میگم خدای شکرت من تلفنمو پیدا کردم. پس باید بگیم thank God. So thank God. یه تصادفی شده، یه تصادف خیلی بدی شده. بعد شما میخواد بگید که خدای شکرت که هیچ کسی آسیب ندید. Thank God nobody was hurt in the accident. Thank God خدای شکرت nobody هیچ کسی was hurt آسیب ندید in the accident در تصادف. خدای شکرت که هیچ کی توی تصادف آسیب ندید. پس از thank God استفاده بکنیم. یه مثال دیگه بگیم که خدای شکرت که تو سالمی. Thank God you're safe. Thank God you're safe. Thank God یعنی خدای شکرت. You're safe. You are safe. تو سالم هستی. safe سالم. Thank God for me. حالا یه وقتایی شما ممکنه بگید که من مستقیما با خدا راز و نیاز میکنم. خب پس این میشه مستقیم صحبت کردن. توی این جور مواقع ما میتونیم از thanks استفاده بکنیم. منتها میگیم thanks comma God. thanks God. نمیگیم thanks God. thanks comma God. یعنی چی؟ یعنی یه دونه کاما یه دونه ویرگول میذاریم بعد God رو میاریم. Thanks God for blessing me with a beautiful life. اینجا مستقیم داریم با خدا صحبت میکنیم، راز و نیاز میکنیم، میگیم thanks comma God. خدایا شکرت. For blessing me with a beautiful life. به خاطر نعمتهای خوبی که توی زندگی بهم دادی خدایا شکرت. اینجا ما از thanks God استفاده میکنیم. میتونیم از thanks God استفاده بکنیم ولی توی بیشتر مواقع ما باید بگیم thank God. چون توی بیشتر مواقع ما مستقیم با خدا صحبت نمی کنیم. خدا یه شخصی نیست که کنار ما باشه و ما بخوایم مستقیم باهاش صحبت بکنیم. پس میگیم چی؟ میگیم thank God. thanks God استفاده نمی کنیم. میگیم thank God. thank God. اوکی؟